توده ساختمانچیان منطقه اورال که اکثر شرکت‌های ساختمانی این منطقه روسیه را متحد می‌کند، در نامه نوبتیش به معاون سروزیر روسیه مرات اوسنولین از حکومت خواسته است که ورود مهاجران کاری از تاجیکستان و ازبکستان را اجازت بدهند. اخیراً وزارت ساختمانی روسیه در یک نامه رسمی به این اتحادیه خبر داده است که حکومت روسیه فقط به ورود کارگران ساختمان از آذربایجان، ارمنستان، بلاروس و قزاقستان و قرقیزستان اجازت داده است، ولی قسمت اساسی کارگران در میدانهای ساختمانی منطقه اورال روسیه را مهاجران کاری از آسیای مرکزی بیشتر از 3 کشور اصلی مهاجرفرست آن منطقه یعنی از تاجیکستان، ازبکستان و قرقیزستان تشکیل می‌دهند. از ماه مارس سال 2020 به علت پاندمی کرونا ویروس مرزهای روسیه برای اکثر کشورها بسته شدند و این علاقه باعث به کمبودی جدی نیروی کاری دچار شدن اکثر شرکت‌های ساختمانی روسیه شده است، در حالی که شرکت‌های ساختمانی اورال از حکومت روسیه خواستند تا مرزهای این کشور را برای مردکاران از تاجیکستان و ازبکستان بگشاید. صدها هزار مهاجر کاری در این دو کشور که یک سال باز در وطن خود درماندند نمیتوانند به روسیه بروند. بی‌صبرانه منتظر گشوده شدن مرز روسیه اند تا به مردکاری رفته روزگار عائله‌های خود را تامین کنند. مهاجرت کاری در روسیه یک منبع اساسی تامین زندگی اکثر خانواده در تاجیکستان و ازبکستان و قرقیزستان، 3 کشور شدیداً وابسته درآمد مهاجرانشان به شمار می رود. بنا به آمار رسمی بانک مرکزی روسیه، سال 2020 از این کشور به این 3 جمهوری آسیای مرکزی اساساً با شرافت مهاجرانشان 7 میلیارد دلار پول انتقال دادند، از جمله 4 میلیارد به ازبکستان، 1 میلیارد به تاجیکستان و 1 میلیارد دیگر به قرقیزستان. سال 2019 که هنوز پاندمی کرونا ویروس نبود، به این 3 کشور از روسیه در یک سال نزدیک به 10 میلیارد دلار پول انتقال داده می شد.